بازار جنس، من حالا محاوره‌ای بگم، جنس گرونتر هم هست، جنس متوسط هم هست. خب ما اگه قبلا میتونستیم اون گرونه رو بخریم، خب حالا یکم توقعمون رو میاریم پایین یه ذره. مردم خریدشون بیشتر شده به این دلیل که حالا فکر میکنن که نمیتونن دیگه جنسا رو به اون قیمت بخرن، به خاطر همین بوده. هی ترس از نوسان قیمت دارن، میترسن بالا پایین شه، هجوم میارن بخرن. 10% شاید به خاطر اختلافات ایران با آمریکا باشه، 90% به خاطر اختلافات داخلیه.